ماهیچه له شده، سیر کاراملی، پیاز کاراملی، گل ماهیچه، برنج ایرانی. امروز که خوشمزه ترین ماهیچه دنیا رو به روش پسران کریم درست کنیم. پس بزن که بریم. اول پیاز، هلالی درشت، اینجوری میریزیم کف قابلمه. ماهیچه ها رو میچینیم روش. بی رو از وسط نصف میکنیم. اینجوری میچینیم رو ماهیچه ها. حالا چوب دارچین، حالا روغن. اصلا آب نمیخواد. اونقدی میریزیم که روی ماهیچه ها رو بگیره که بپزه، قشنگ آبم میندازه. حالا نوبت برنج وحشیه. پاک کردن هم نمیخواد. بریم که درستش کنیم. قابلمه برنج و ماهیچه رو عوض کردم. ماهیچه هازه. بعد اینکه نیم پز شد زعفرون فرا و نمک. یه ساعت دیگه بپزه.